دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. بعضی از آدم‌ها بدون اینکه سیاسی باشند در دوران‌های مختلف در بین اذهان عمومی تبدیل به مهره‌های سیاسی میشن و ناخواسته در مقابل آماج تهمت‌های برخی از مردم قرار میگیرن. یکی از این آدم‌ها شهریار شاعره. تا به حال به این فکر کردید که رویکرد و نظر شهریار راجع به سیاست چی بوده؟ پس بشنویم خاطره امروزمون رو. اسم این ویدیو شهریار و سیاست. شهریار و سیاست. درست خاطرم نیست. آن روز که عده‌ای از اهل ادب و علم در محضر استاد شهریار بودند، موضوع صحبت حول چه محوری بود. اما خوب یادم هست که یکی از حاضرین نظر استاد را در مورد سیاست پرسید. از آنجایی که استاد از سیاست بیزار بودند و آشکارا در منظومه جاودانه‌شان به آن اشاره می‌کنند: یخسا منده بیر کسی لگرز یخ، منده سیاست عدل بیر مرز یخ. تأملی کردند و با بیمیلی فرمودند: سیاست امروزه یعنی دروغ، حیله، کلک، تزویر، کلاهبرداری، استعمار و استثمار و استحمار و فریب مردم. میگویند فلانی شخص سیاست مداری است، فلان دولت خیلی قوی است، یعنی آن شخص آن دولت بسیار دنی و حیله کار است. عده‌ای غافل و دور از درک حقیقت چون این تصور می نمایند که سیاست یعنی عاقل و دانا و ممالکی که چون این سیاست مدارانی دارند مترقی هستند. ببینید، اگر سیاست به معنی کاردانی و فراست و کیاست بود، سیاست مداران میبایست دنیا را بهشت برین میکردند و مردم روی راحتی و آسایش به خود میدیدند. آیا حالا اینطور است؟ این سیاست و سیاست مداران نیستند که دنیا را به بدبختی کشیدند، اختلاف طبقاتی به وجود آورده و کینه و نفرت و دشمنی را بین خلق خدا انداختند. عده‌ای در آسایش کامل و اکثریت از کوچکترین و کمترین امکانات هم محروم هستند و با بدبختی روزگار می‌گذرانند. علت همین است که دنیا همیشه در آتش و خون است. این جنگ‌های خانمانسوز دستپخت سیاست و سیاستمداران نیست؟ آن عده‌ای کم به حقوق دیگران تجاوز می‌کنند و با استعمار و استثمار دیگران می‌خواهند چند روزی در این دنیای فانی زندگی مرفهی داشته باشند. در صورتی که اگر واقعاً انسان باشند، چطور راضی می‌شوند خود در رفاه و آسایش به سر برند و دیگران در مذلت و بدبختی روزگار بگذرانند؟ توجه فرمایید، سیاستمداران، دروغ پردازان و حیله‌گران، اکثرشان زودتر از بینوایان زحمتکش بدبخت شده و با بیچارگی تمام از دنیا می روند. تاریخ بر این گفته من گواه است. مراجعه کنید به تاریخ. عده‌ای میگویند عزت و ذلت را خدا میخواهد. این کفر است، ناسپاسی است. این بدبختی از جانب سیاست و سیاستمداران از خدا بیخبر که رهبر یک مملکت را سیاستمدار و شخصیت برجسته میدانند است. نتیجه کار سیاست و سیاستمداران تا حالا چیست؟ هرچه توپ و تانک، حتی بمب اتم را وسعت بخشند درمانده هستند. چنانچه در جنگ جهانی دیدید، در ویتنام دیدید، در جنگ‌های صلیبی شنیده یا خوانده اید. باید در دنیا عدالت برقرار شود و علم متکی به اخلاق باشد. امان که دانش اگر متقی به تقوا نیست، چراغ دزدی و از دشمنان دوست نماست. کشتن آزادی خواهان و عدالت جویان کدام مشکل را حل می کند؟ زندانی کردن آنها کدام مشکلات را حل کرده است؟ اگر یکی را بکشند 10 نفر جای او را خواهند گرفت که گرفتند. اگر نخبه کشی مملکت را پایدار می کرد، چرا رضاخان، استالین، هیتلر و دیگران نتوانستند؟ خدای علم ز مهر آفرید و جهل از کین، ببین به سیرت نادان که دشمن داناست. شرف ز دانش و تقوا بجوی کین گوهر، فروغ چشم دل است و چراغ راه هداست. به آن خدا که بقا پایتخت کشور اوست، که ملک هر دو جهانم به دیده گرد فناست. برادران بیا زیر بال هم گیریم، به چاه کردن یوسف حکایتی رسواست. اگر رذیلت در مقابل ظلم و ستم گردن خم کند شاید، ولی فضیلت گردنی در عین ذلت خم نشو دارد.
هرچند زندان و بند و بست زیاد باشد، باید باور داشت که زندانی پای به دو دارد. اگر زمامداران مملکت برای بقای خود زمام امور را به دست نادانان رها کنند، باز پایدار نخواهند ماند. باید قلم را داد به مستوفی، زیرا میراخور در دست قشو دارد. در این خصوص شعری دارم که بهتر واقعیت را میگوید. قلعه مجاهد، سیاستگر سوار است و سمندی تیز رو دارد. حقیقت چون کمندش سخت گردن در گرو دارد. مهاجم گر همه حمله است و دستی بر تفنگ و توپ، مجاهد قلعه است و پایی از جا در نرو دارد. رذیلت گر به پیش ظلم گردن خم کند شاید، فضیلت گردنی در عین ذلت خم نشو دارد. تجمل هرچه تبلیغاتش از سر وانشو باشد، تعادل نیز عقل و منطقی از رو نرو دارد. کمند دزد فقر اوست، فقر او به زندان کن. تو را دست ببندی است و او پای بدو دارد. به هر صنعتگری ابزار کار خیشتن بخشند. قلم را ده به مستوفی که میراخور قشو دارد. مراقب باش در اصلاح هر بذری که میکاری، اگر آبی و گر دیم است هر کشتی درو دارد. عصای دست هوشیاران شود هر شاخ سروی راست، بپیچد پای مستان از کجی‌هایی که مو دارد. گدا طبع است و دون همت که حرمت قائل است آن را، که پایش پینه پول و چکم پی پلو دارد. دو تن همسایه جوکار روزی میبرند، اما به شب در سفره این نان جوین و آن آب جو دارد. یکی آبش به حوض آید، یکی آبش رود از حوض. چه جای آب رو آن را که تنها آب رو دارد. نه با فرمان استعمار پای راست پیشاری، نه آن دست چپی باشد که فرمان چپو دارد. به قالب‌های نو هر یاوه‌گویی شاعر نو نیست. به قالب‌های نو هر یاوه‌گویی شاعر نو نیست. غزل در قالب کهنه هزاران شعر نو دارد. توان بر آهن و پولاد هر نقشی زدن چون موم، ولیکن سالها تمرین و کار و کند و کو دارد. کسانی شهریارا بی صدا صدگونه خدمتگر، یکی هم خدمتی ناکرده چون هوچی است و هو دارد. تبریز سال 1345 شمسی، شهریار. دوستان در اینجا به پایان این خاطره میرسیم. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه. پیگیر ویدیوها و خاطرات ما باشید. تا یک ویدیوی دیگه و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.